بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم بلغ مولاي صاحب الزمان صلوات الله عليه عن جميع المؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض ومغاربها وبرها وبحرها وسهلها وجبلها، حيهم وميتهم، وعن والدي وولدي وعني من الصلوات والتحيات زنة عرش الله ومداد كلماته ومنتهى رضاه وعدد ما أحصاه كتابه وأحاط به علمه. اللهم إني أجدد له في هذا اليوم وفي كل يوم عهدا وعقدا وبيعة في رقبتي. اللهم كما شرفتني بهذا التشريف وفضلتني بهذه الفضيلة وخصصتني بهذه النعمة، فصل على مولاي وسيدي صاحب الزمان واجعلني من أنصاره وأشياعه والذابين عنه، واجعلني من المستشهدين بين يديه طائعا غير مكره في الصف الذي نعت أهله في كتابك، فقلت صفا كأنهم بنيان مرصوص على طاعتك وطاعة رسولك وآله عليهم السلام. اللهم هذه بيعة له في عنقي إلى يوم القيامة. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين، سيما بقية الله في الأرضين، واللعن على أعدائهم إلى يوم الدين. بحث
در شروط بود، چون بحث تمام نمیشه قهرن. این بحث مهمیه برای بعد، چون پیش آمده محرمه. این آیه باید مورد تأمل و دقت عمیق واقع بشه. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة لیتفقهوا فی الدین. این ماده که فقه و این هیئت که هیئت تفعول، لیتفقهوا فی الدین، خود فهم ماده بحث مهمی داره. و اما هیئت بحث آخری. خلاصه کلام اینه که باید فقه دین، فهم دین هضم بشه در عقل بشر. اولا باید دانست دین چیست. تا دین شناخته نشه فقه دین شناخته نمیشه. ان الدین عند الله الاسلام. دینی که محصول تمام بعثت انبیاست. فقه این دین و فهم این دین در چه حد از اهمیت؟ علت مبقیه این دین فقط قیام سید الشهداست. فهم این مطلب عظیم که تمام حصیل بعثت انبیا و نزول همه کتب به این قیام بستگی داره. آیا در چه حد از اهمیت؟ امروز شبهاتی القا میشه. باید عموم شما مجهز باشید برای دو جهت. یک جهت نفی، یک جهت اثبات. ممکن است در اثر تراکم جهل مطلب به اینجا برسد
که بعضی تصور کنن که این عزاداری ها، این شور و این غوغا افراط در مطلبه و موجب وهنه. باید فهمید چه کسانی تعظیم این روز را و تکریم این قیام را در این حد موجب وهن بدانند. چه کسانی‌اند؟ از دو قسم خارج نیستند. یک قسم وابسته های به اسلام، یک قسم هم منحرفین از اسلام. اما اونها که وابسته به اسلامند و توهم کنند که این غوغا و این شور و این نوا برای این روز یعنی که این مردم در گردابی گرفتارن که اگر تمام علمایشون جمع بشن قدرت جواب این مطلب رو ندارن. همونها که با عاشورا خورده میگیرن، به شعائر این مذهب به نظر وهن می نگرند، اینها کسانی هستند که اعتقادشون اینه که هر شب جمعه خدا از آسمان میاد به زمین، از اول غروب تا طلوع آفتاب خدا در زمین. آفتاب که طلوع کرد بار سفر میبنده، بر میگرده به آسمان. یک همچه ملت موهومی و همچه مذهب موهومی عرضه این دارد که با عاشورا و شعائر تشیع به نظر وهن بنگره. اینقدر فقدان درک و در این حد تنزل شعور که درک نکند اگر شب جمعه خدا در زمینه، آسمان چگونه بی خدا میمونه. در عرض هفته که خدا بر میگرده به آسمان، زمین بی خدا چه میکنه؟ گذشته از اون دقایق فلسفی، قدر این مذهب رو بدانید. این که میگم مبنای مذهب کسانیه که امروز با تشیع در افتادن
و ادعا میکنن علمدار توحیدن، غرق در وادی وهم و ضلال. چنین مردمی چه حد دارند که در عاشورا نظر بدن. دسته دوم کسانی هستند خارج از اسلام، اونها هم از پاپ گرفته تا تمام پیروانش اگر قدرت دارن از گرداب وهم عشای ربانی در بیان. وهم و عدم ادراک حقیقت در این حد، این کلمه که میگم با صدها میلیون مسیحیه به زمینه رأسشون که پاپه، اگر هم قدرتی هست دم بزنن و اون اینه که اینها در عشای ربانی خمیری درست میکنن و از اون خمیر نان میپزن و آن نان رو میخورن. بعد عقیده پاپ با تمام پیروانش اینه که عیسی مسیح همون عیسی که کلمه بود، همون عیسی که به نص انجیل کلمه نزد خدا بود، همون عیسی که به نص انجیل کلمه خود خدا بود، همون عیسی در این آرد خمیر میشه. بعد که خمیر شد پیروان مسیح این خدا رو میخورن، گوشتشون خونشون با خدا آمیخته میشه. این هم اوهام اونهاست. حالا کمال پستی، نهایت دناعت اینه که در این مملکت شاعر حسینی را سوس کنیم برای این که یک همچه ملت‌های مستغرق در اوهام به نظر خفت به این شاعر نگاه نکنن. مصیبت اینه این اندازه جهل بر مردم سیطره کنه، تصور کنن این عزاداری ها زیاده، باید خراطی بشه. اینه که فقه دین لازمه، فهم دین لازمه. همه این مصائب در اثر جهل. تمام این قوقا در این مملکت با همه این دسته ها، با همه این هیئت ها، همه در مقابل عظمت مصیبت ناچیزه.
نه خود او شناخته شده نه کار او شناخته شده. محمد ابن علی قمی، اون کسی که علامه حسن بن یوسف ابن مطهر دو سند شیخ صدوق را به وجود او تصحیح میکنه. شیخ صدوق چنین مردی از علی ابن ابراهیم قمی ثقه ثبت، او از ابراهیم ابن هاشم عدل ثقه شیخ القمیین فی عصره، او از ریان ابن شبیب موثق به توثیق نجاشی. سند همچه سندی؟ این مرد ثقه به توثیق نجاشی گفت روز اول محرم رفتم نزد علی ابن موسی رضا. خوب دقت کنید بفهمید عاشورا چیه. واقعه چه واقعی است؟ کیه که حرف میزنه اونم با همچه سندی؟ اون کسی این حرف رو میزنه که روایت به سند صحیح که شیخ انصاری بر طبق اون سند فتوا میده زیارت قبرش برابر با 1000 حج بیت الله. همچه کسی متکلم در این بابه. فرمود یبن شبیب اصائم انت؟ آیا امروز روزه داری؟ گفتم نه. روز اول محرمه. از اینجا فکر کنید فقه در دین اینه که به اون لطائف به اون دقایق توجه کنید تا به عمق مطلب برسید. روز اول محرم این غوغاست. بعد که استفهام کرد و جواب دادم فرمود امروز اون روزیست که زکریا از خدا خواست خدا یحیی را به او داد. برکت روز اول دهه عزای او اینه. حدیث مفصل، ما قسمتی را قریب به مضمون میگیم، بعد شرح دعای زکریا را فرمود
و اجابت این دعا را. اون وقت فرمود هر کس این روز رو روزه بگیره، دعای او مثل دعای زکریا مستجاب میشه. این فاتحه مطلبه. بعد جمله ای که فرمود که گفتنش برای من مشکله تا برسه به فهمیدنش، فرمود یبن شبیب ان کنت باکیا علی شیء فابک علی الحسین. ان کنت باکیا علی شیء علی شیء کو فقیه. ان کنت باکیا علی شیء مفهومی اهم از شیء هست، یعنی مصیبت تمام انبیا همه در این مفهوم مندرجه. مصیبت تمام اوصیا همه در مفهوم شیء مندرجه. مصیبت تمام اولیا، مصیبت تمام شهدا همه در مفهوم شیء مندرجه. ان کنت باکیا علی شیء فابک علی الحسین. که بود؟ چه کرد؟ چه واقعی بود؟ دیگه همه اهل فضلید، برید فکر کنید. اگر روز ابراهیم به نظرت آمد، لا یوم که یوم الحسین. اگر روز موسی پیش چشمت آمد، لا یوم که یوم الحسین. اگر روز عیسی در نظرت آمد، لا یوم که یوم الحسین. یک جمله دیگه هم کافیه. فرمود ابی، پدرم، از جدم روایت کرد لما قتل الحسین امطرت السماء دما و ترابا احمر. پدرم از جدم به من خبر داد که وقتی او کشته شد از آسمان خون بارید. واقعه چه واقعی است؟ قضیه چه بوده؟ ثعلبی نوشته، خوب دقت کنید، نه تنها ثعلبی، سیوطی، نه تنها سیوطی، مورخین عامه، محدثین عامه، مفسرین عامه، هم از رجال تفسیر هم از رجال حدیث، تمام اینها این قضیه رو نوشتن که وقتی کشته شد 6 ماه تمام افق سرخ بود.
ابن جوزی، اینا رو برای سنی ها میگم که روز عاشورا وظیفه‌شون بدونن. تا به شیعه داستان دیگری. ابن جوزی در تحلیل مطلب بیانش اینه که وقتی غضب غلبه میکنه صورت سرخ میشه، چون ذات قدوس رب الارباب از جسم منزهه، ظهور غضبش در قضیه شهادت حسین ابن علی این حمره در آفاق بود. این کلام بزرگ فحل سنیه. قضیه اینجور مسلمه که نوبت رسیده به توجیه علمیش. این از نظر عامه، اما از نظر خاصه، از نظر شیعه وظیفه چیه؟ باز بیان امام هشتم لازمه. من میگویم و بعد فکر کنید. اونها که میگن به این سینه ها نزنید، زنجیرها رو نزنید که ضرر داره، این شبهات را یک عده عوام در مغز مردم القا میکنن. باید شما با کمال قدرت مجهز به فقه دین باشید. از شیخ طوسی تا شیخ انصاری تمام جمع بشن، ارزش یک نفس امام هشتم رو ندارن. گذشته از این، از سلمان بگیر بیا به بعد، تمام باید فدا بشن تا یک نفس او باقی بمونه. همچه کسی فرمود ان یوم الحسین اقرح جفوننا و اسبل دموعنا. امام هشتم گریهش در اختیارشه، اما بیان علی ابن موسی اینه ان یوم الحسین اقرح جفوننا. چقدر باید گریه کرده باشه که باقی این مژه ها همه مجروح شده. این جراحت چشم امام هشتمه. او میداند چه واقعی رخ داد، او میداند چه خبر شد. اگر بخواهید بفهمید قضیه چیه، باید از قرآن شروع کنید. خوب این آیات رو دقت کنید. اول عرش رو بشناسید. عرشیه فتعالی الله الملك الحق لا اله الا هو رب العرش الکریم. وقت نیست ما اینا رو شرح بدیم.
فقط اشاره برای شما بسه. خوب دقت کنید در چه جاهایی کلمه عرش آمده. الله لا اله الا هو رب العرش العظیم. اونجا عرش کریم، اینجا عرش عظیم. و هو الغفور الودود ذو العرش المجید. اینجا باز عرش مجید. نسبت به امر خودش ثم استوى علی العرش یدبر الامر. تدبیر امر را وقتی بیان میکنه ثم استوى علی العرش یدبر الامر. و تری الملائکه حافین من حول العرش. به پیغمبرش وقتی مقام توکل او را میفرماید از ناحیه او اینه علیه توکلت و هو رب العرش العظیم. به مرحله تسبیح میرسه فسبحان الله رب العرش اما یصفون الذین یحملون العرش و من حوله یسبحون بحمد ربهم انه لقول رسول کریم ذی قوة عند ذی العرش مکین. همچه عرشی با این عظمت وقتی برد حبیبش را به ملأ اعلا، اون سیری که در عظمت اون سیر فرمود سبحان الذی اسری بعبده لیلا، برد تا اونجا که فاوحی الی عبده ما اوحی. فرمود وقتی به عرش نظر کردم دیدم بر قائمه عرش نوشته ان الحسین مصباح الهدی و سفینة النجات. کسی که عظمتش به اینجا رسیده که عرشی را که این چنین وصف کرده، اون عرش را به نام او مزین کرده. حالا باید فهمید چرا گفت ان یوم الحسین اغرح جفوننا. این عزاداری ها ناچیزه. سال به سال باید این مملکت عوض بشه. باید عاشورا هر سال از نظر کم از نظر کیف بالاتر بشه. باید بدانید مردم این کار هر روزه است. ملائکه حفظه سیر میکنن از زمین به آسمان. وقتی میخوان برن به ملأ اعلا برنامه اینه همه میروند به زیارت سید الشهدا.
بهتاور این حرف ها. روایت اینه وقتی وارد حائر میشن تا صبح ملائکه‌ای که در حرمن با اونها صحبت نمی کنن. تا صبح مصافحه می کنن اما صحبتی نیست. چرا؟ چون تا صبح گریه می کنن. طلوع آفتاب که میشه با حفظه حرف میزنن، بعد میرن. عظمت مصیبت اینه بعد که میرن به ملأ اعلی، لا اله الا الله، فاطمه زهرا صدیقه کبری با 1000 پیغمبر، با 1000 وصی، با 1000 شهید، با 1000 از کروبیین روبرو میشه با این ملائکه که زوار قبر حسینن. روایت اینه وقتی به اینها بر میخوره شهقه میزنه، سیحه میزنه. تمام ملائکه آسمان همه دست از تسبیح و تهلیل بر میدارن در اثر شهقه فاطمه زهرا. این مشکل حل نمیشه تا خبر به پیغمبر میدن. رسول خدا میاد بعد تسلیتش میده صبر کن. چرا؟ چون وقتی اینها برمیگردن نگاه میکنه منظره رو میبینه. من یک کلمه بگم تا همه بفهمن مصیبت چقدره. ان یوم الحسین اغره جفوننا یبن شبیب ان الحسین ذبح ان الحسین ذبح کما یذبح الکبش. اما لا اله الا ذبح دیگه ترجمه نمیشه. اما مصیبتی اونا بده، اما او بالا به تشنه کشته شد. حال بینه و بین السماء کالدخان